خب بریم سینا، بعدش هم پویا. سینا سلام، عرض ادب، تشکر مرسی. از اینکه بالا آوردین برادر. خواهش خواهش، بفرمایید. من سینا از افغانستان هستم و خب هستی. تشکر. از شما یک سوال دارم. اکثریت خدا، همین کسایی که به خدا باور ندارن، افراطی تر از کسایی هستن که به خدا باور دارن. چیزی؟ چیزی که من در رسانه ها و همین گفتگوهای لایف دیدم. ولی شما را هم بعضی وقت دنبال میکنم، مثل که خودتان هم قبلا گفتین، زمانی که شما خدا ناباور شدین، خیلی افراطی با فامیلتان رفتار میکنین و در اون زمان خودتان احساس نمیکنین که یعنی این کارم خوب است یا خراب، یعنی چی وضعیت است، باید چی کار کردین نفر که به خود بیاید که حداقل دیگر ها از طرف از او اذیت نشود. بگم میخواین یه چیزی بگم، این که چیزی که شما میبینین از بی خدایان، این آمار نیست. خب شما هر موقع هر گروهی رو که نگاه بکنید، چه مسلمان ها، چه مسیحی ها، چه بی خدایان، چه هندوها، چیزی رو که خواهید شنید کسایی هستن که بیشتر از همه صداشون بلنده و میخوان حرف بزنن. نیازم چه؟ یعنی به ازای هر مسلمونی که میاد مثلا یک کانال یوتیوب درست میکنه که بیاد بگه اسلام چقدر خوبه و فلان و چرا همه باید مسلمون بشن، یه میلیون مسلمون وجود داره که زندگیش داره میکنه، کسی هم تبلیغ اسلام رو نمیکنه، اصلا خیلی هاشون مثلا به فکر اسلام نیستن با اینکه مسلمونه. به ازای هر بی خدایی هم که مثل من میاد مثلا یه گروه بی خدایان درست میکنه، یک کانال یوتیوب میذاره، یک نان پروفیت توی کانادا درست میکنه، یه چریتی توی آمریکا درست میکنه، یک کتاب میاد مینویسه. به ازای هر بی خدایی هم که مثل من هست، هزاران بی خدا هستن که خب فقط به خدا اعتقاد ندارن، به غیر از اینم کاری ندارن، دارن زندگیشون میکنن. خب چیزی رو که شما میبینین معمولا چیزایی هستن که کسایی هستن که خیلی میخوان درباره عقایدشون صحبت بکنن و صداشون از بقیه بلندتره. حالا شما میگین به این افراطی، تعریفتون من نمیدونم از افراطی چیه. من افراطی من... کلمه افراطی رو خب واضح تر است، هم اگه میدونم که مثلا وقتی در کار افراط میکنین، یعنی بیش از حد بالا از او فوکس میکنین، به وعده که هست از او بیشتر، یعنی از او مقداری که اما کیفیتش هست شما بیشتر، یعنی او را فوکس مورد، به ایرانی نمیفهم چی میگن، زیاد فوکس میکنن، تمرکز میکنن. بله تمرکز میکنن. خب ببینید، من اعتقادم این بود که من میخوام نحوه زندگیم بر اساس با فلسفه‌ام، با دیدگاه هم از زندگیم تناقض نداشته باشه. خب بر همین موقعی که من مسلمون بودم، نگاه میکردم اکثر مسلمونا، میدیدم که زندگی که مسلمونا دارن خیلی به نظر نمیرسه که واقعا بر اساس این باوره که قراره اگه بمیرن بهشتی جهنمی وجود داشته باشه. خب من فکر کردم که اگه قرار باشه بهشت جهنمی وجود داشته باشه، اصلا امکان نداره کسی بتونه قبول بکنه بهشت جهنم این دنیا، مثلا دنیای به این کوتاهی باشه، بهشت جهنمی هم وجود داشته باشه. و مثلا همش تمرکزم روی این باشه که مثلا میکروفونم میتونی میت کنی خودتون رو یه لحظه، خیلی خوب، که مثلا چه میدونم پارتی داریم میریم، کارمون قراره چی بشه، کنکورمون نتیجه چی میشه، لباس چی آیا لباسمون برای مثلا مراسم فردا خوبه یا خوب نیست، چه مثلا ماشینی بخوای، اصلا از این چیزایی اصلا باورم نمیشه که اصلا یه نفر بتونه قبول بکنه که بهشت جهنم وجود داشته باشه و تمام وقتش رو نذاره بر اساس اینکه
بیاد بگه چجوری جهنم نره. خب جهنمی که مثلا بی‌نهایت و قراره توش مثلا با بسوزه. اصلا باور نمیشه که کسایی باور کنن که واقعا این قرآن کتابی باشه که کسی که منبع تمام جهان و تمام عالم و همه چی هست این کتابو نوشته. اکثر این کسایی که میگن مسلمونن هیچ وقت اصلا از اول تا آخرش درست نمیدونن میشنن بخونن ببینن این خالق جهان توش چی نوشته. اکثر آدمای اکثر این کسایی که مسلمونن باور میکنن که مثلا میتونن هر موقع دعا کنن با آفریننده جهان در هر لحظه میتونن شروع کنن حرف زدن. من اگه به هر کدوم از اینا بگم که فلان سلبریتی پشت تلفن میخواد با صحبت کنه مثلا باورش ممکن اکثر اینا میونه که من میتونم با این سلبریتی همین الان صحبت کنم میدونم میخوام برم باهاش صحبت کنم. ولی من بهشون بگم که شما هر لحظه میتونید دعا کنین با خالق همه در جهان هر لحظه میتونید صحبت کنین و این صدای شما رو میشنوه. اکثرشون هیچ وقت دعا نمیکنن یعنی نماز نمیخونن اصلا. من باورم نمیشه اینا چجوری میتونن مثلا باشن به این چیزا عقاید داشته باشن ولی زندگی که دارن اصلا به نظر نمیرسه زندگی که باشه که یه نفر واقعا اسلامو قبول داره. خب من فقط میگفتم خب اگه من به این عقاید واقعا اعتقاد دارم زندگیم باید بر اساس این عقاید باشه. خب و من شما میگفتیم من پدر مادرمو اذیت میکنم، خب این اذیت نیست اگه واقعا اینا واقعیت داشته باشه. شما فکر میکنین که مثلا اذیتی که اگه واقعا بهش جهنم وجود داشته باشه اذیتی که پدر و مادر من میشن از آتش جهنم بدتره؟ من داشتم اگه اون عقاید درست بود کاری که من داشتم میکردم تازه باید 100 برابر بیشترم انجام میدادم. من مادرم قراره تو ابد بسوزه تو جهنم، من نیام بیام سعی کنم نجاتش بدم اصلا غیر منطقیه. هر چقدرم اذیتش کنم اصلا غیر منطقیه این کارو نکنم. خب یعنی من میخواستم عقایدم با رفتارم تناقض نداشته باشه. بله بی خدا بله، که شدم بله. امی که شما میگین دو زمان پدر مادر تنها مسلمان بود درست؟ آره بله، ولی بخاطر نماز نخوندن و اینا قرار برن جهنم هزاران بله. سال ولی اونا تعریفی که از مسلمان بودن داشتن تا تعریف که شما داشتن در ذهنتان زمین تا آسمان فرق داشت. به نظر شما گفتن مثلا شما باید بیشتر از او اذیت میکردین به خاطر که اذیت شما نسبت به اذیت آتش جهنم یعنی کمتر است. که این تعریف منصر به فرد شما بود در امو زمان و مکانی که شما بودین و این احساس شما داشتین و اطرافیانتان احساس دیگه دارن. متوجه هستین چی میگم؟ بله عقاید من بود و فهم کردم. خب عقاید من بود که خب من فهم کردم عقاید درستیه. بله اگر... بله همونطور خب... که مسلمان های افراطی رو میبینیم که مثلا داد از بهشت و دوزخ میزنن یا از هر چیزی دیگه و نمیفهمن که چگونه اطرافی های خود اذیت میکنن. متوجه هستین چی میگم؟ به نظر از و امو بهترین کار است و شاید اونا هم همین فکر کنن که باید از این کده بیشتر اذیت کنن مردم. خب من مشکلم با اونا این نیست که نتایجشون منظور میسته. اگر ما شما یک دفعه به خود بیم که یعنی بهترین دین همون دینه است که به کسی ضرر نرسانیم. اولین چیز مهمترین چیز وجه مشترک ما شما در این دنیا همیسته که اما اگه ما شما انسان هستیم و باید امی انسان بودن که یعنی تعریفی از انسان بودن عقل و ذهن داشته باشیم با یک دیگه خوب معاشرت کنیم نه ای که اذیت کنیم با تعریف هایی که با ذهن خود داریم که والا خدای تو میکنه ای تو نمیکنه. درسته سینا جان، ولی اگه بهشت و جهنم وجود داشته باشه درست رفتار کردن با مردم اگه وجود داشت درست رفتار کردن باید بر این اساس باشه که ما باید اصلا این که قراره ببینید شما اگه یک نفر خب شما میگین بر اساس عقاید شما بوده، خب معلومه که بر اساس عقاید من بوده. من رفتارم باید بر اساس عقاید کی باشه؟ باید بر اساس عقاید شما باشه. خب من رفتارم بر اساس عقایدمه. خب ببین من مشکلم با این افراطی‌های اسلامی این نیست که مثلا بر اساس تناقض داره رفتارشون با عقایدشون. تناقض نداره، برای همین افراطیه. مشکلم اینه که عقایدشون اشتباهه. عقاید درست عقایدی نیست که شما نمیتونید نتیجه عقاید از نظر شما اشتباهن، به نظر خودشون درست. خب پس از نظر کی؟ خب معلومه که از نظر من. پس من از نظر کی بگم؟ بیام عقاید نظر شما رو من بگم؟ خب من وقتی میگم این نظر من یعنی در این عقیده درسته، این عقیده درسته، خب معلومه که دارم نظر خودمو میگم. شما میگه این از نظر شماست. خب معلومه از نظر من، پس از نظر کی باشه؟
درست شما میگین این من میگم این نظر منه، باز کنم یک پرانتزی کوچک. همین که شما میگین که مثلا از نظر من درست است، جواب بدم. اما افراطی ها مثلا از ظلم و ستمی که بالای شما بکنن از نظر اونا درست است، متوجه هستین؟ میدونم. ببینید این ببینید، من اگه بگم که فلان، من میگم من فکر کنم دو به علاوه دو میشه چهار، یه نفر میگه دو به علاوه دو میشه پنج، میگه خب این از نظر شماست که میشه دو به علاوه دو میشه چهار. خب معلومه که از نظر من، خب پس من دارم نظرمو میگم، خب پس نظر کی رو بگم؟ خب رفتار من باید بر اساس نظرم باشه. مشکلات این افراطی‌ها این نیست که تناقض داره بین رفتار و عقایدشون، مشکل اینه که عقایدشون اشتباهه. شما نباید بیان بگی که من این عقاید انتخاب میکنم به خاطر اینکه این رفتار نتیجه رفتار رو بیشتر دوست دارم. نه، عقاید رو بر این اساس باید درست ببینی. من نمیتونی بیان بگی من میخوام بگم دو علاوه دو میشه پنج، برای اینکه من پنج از چهار بیشتر دوست دارم. شما باید ببینید عقاید درسته یا نه. اگه عقاید درسته، باید نتیجه گیری که از اون میشه، اون نتیجه گیری باید بر اساس اون رفتار کنیم، حالا به هر جا که ما رو برسونه. مشکل اسلام مسلمانان افراطی اینه که رفتارشون بر اساس عقایدیه که اشتباهه و براش هیچ مدرکی نداره. مشکل اینه، نه اینکه مشکل خب منو یازم چه ما باید نمیتونیم بریم بگیم که شما این کار رو نکنید به خاطر که نتیجه رو دوست نداریم. نه، نتیجهشون درسته اگه که عقاید اولیه‌شون درست بوده. عقاید اولیه رو ما باید حمله کنیم، نه اینکه نتیجهشون درسته بر اساس اون عقاید اولیه. خب برام شما ببینید، اگه عقاید اولیه‌شون درست باشه، شما وظیفه‌مون اصلا اینه که باید مردم از جهنم نجات بدیم. اگر اسلام درست بود، ببینید شما اگه یه نفر داره میدوه تو خیابون، من دارم میبینم یه اتوبوس میاد، خب من میگم که اه فلان مثلا سینا جان برو که اتوبوس داره میاد، نگاه کن تو به تو یه نفر بیاد میگه چرا این رو اذیت می‌کنی، بذار راه بره تو خیابون، بذار زندگیش کنه. نه، من وظیفه‌مه بگم که داره اتوبوس میاد میزنتش. برای همین اگر بهشت و جهنم واقعا واقعیت داشت، این کسایی که افراطی‌گرایان میان سعی میکنن مردم از از جهنم نجات بدن، اتفاقا بهترین کار بود. اینا دارن انسان دوستانه ترین کار رو میکنن. مشکل این نیست که این نتایجشون اشتباهه، مشکل اینه که عقاید اولیه‌شون که به این نتیجه رسیدن اشتباهه. مگر شما میگین مردم رو اذیت نکنه؟ نه، اگه جهنم وجود داشت، شما این که دارین مردم رو اذیت میکنی، شما این که بیخیالین مردم دارن قرار برن تا ابد تو جهنم بسوزن، اصلا براتون هم مهم نیست، انگار هیچ کاری هم نمیکنی. این مسلمانایی که اصلا نمیرن سعی کنن من از جهنم نجات بدن، اونا هم که برای من عجیبه که، یعنی شما فکر میکنی واقعا جهنم وجود داره؟ منم اگه مسلمان نشم قرار برم جهنم، یه ذره سعی نمیکنی من از جهنم نجات بده؟ یعنی اصلا اینقدر برات بی اهمیت شکنجه مردم، اینقدر برات بی اهمیت؟ مشکل اسلام همون اینه که اصلا عقاید اولیه‌اش اشتباهه، نه این نتیجه گیری. تمام شد؟ بله بله، ببخشید. سریع بگو، من پویا و آریانا منتظر من هستم. بگو. ما میخوایم میره بگویم. شما میگین که عقیده از واش اشتباه استن و فکر میکنن کاری که شما میکنن درست است، بعضی از رسندان به دیگه انسان ها. اما تو به همین شکلی که شما فکر میکنین، اما نامی تو فکر میکنن، هر دین، تنها مسلمان ها رو نمیگم، چی یهودیت باشه، چی هر دینی که باشه، فکر میکنن که عقیده اونا بهترین عقیده است تا زمانی که تغییر نکنن. زمانی هم که تغییر کرد، دلیل خاص خودش داره. و به نظر من وقتی که شما میگن اگر شما از یک جاده رد میشن و اتوبوس می بخواید شما را بزنه، از این که شما وظیفه انسانی تان انجام بتین که مثلا مانع مشن با یک صدا زدن، درست است. از این که شما بیاین با یک چوب و با یک چیزی محکم مرا بزنن که از او کده اتوبوس بزنه، خوب تر از هر اقل زخمی میشم از زدنی که شما میکنین که شاید بمورم، متوجه است؟ و شما هر لحظه بزنین و به نظر خودتون که عقیده شما درست است. درسته، منم با چوب پدر مادرم رو نزدم، من فقط باشون صحبت کردم. نه خیر، من با شما نمیگم، من عمومی میگم، شما هم جز از عمومی میشین. خب ببینیم، من فکر کردم منظورتون از اذیت اینه که ما بیایم بگیم عقایدمون رو تبلیغ کنیم، که این به نظر من خیلی هم اذیتی نیست دیگه. من مشکلی با مسلمان ها و مسیحی هایی که مثلا میان میگن که چرا ما مسیحی شیم، چرا مسلمان بشیم، تا وقتی که نیان مثلا با چوب بزنن ما رو، یا اینکه بیان ما رو آزار اذیت بکنن، این مشکلی نیست. بیان تبلیغ عقایدشون رو بکنن. من فکر کردم منظورتون از عقیده، ببین شما گفتین من مثلا افراطی بی خدا هم، خب مگه من با
بعد من الان داریم مقایسه میکنیم که با کسی که با چوب دارن مردم میذارن بخاطر اینکه عقایدشون اشتباهه. من اینجا نشستم روی کانال یوتیوب دارم عقایدمو میگم، هر کیم دوست نداره اصلا لازم نیست بیاد نگاه کنه. اگه منظورتون از اذیت اینه، من نمیدونم از نه خیر اذیت تنها با چوب زدن نیست، یکی از مثالاش است. همین زخم زبان بدتر از چوب زدن است. چوب زدن دردش فقط چند لحظه است، ولی زخم زبان سالها در قلب یک انسان میمونه و دور از انسانیت است. بعضی زخم زبان ها متوجه است. خب ما الان هر حرفی که میزنیم باید همین کرامت انسانی که ما و شما وجه مشترکی که داریم انسان هستیم. بله ببینید، من الان حرفی که میزنم هیچ مسلمانی مجبور نیست باید حرف ما رو گوش بکنه. خب بله. هیچ مسلمانی حافظ ما هیچ وقت ما هیچ وقت نمیریم یه جایی که مثلا یک مسلمان یک مسیحی نمیخواد صدای ما رو بشنوه و نمیخواد حرف ما رو گوش بکنه، ما حرفمون رو به زور بکنیم. هر کسی که میاد حرفای منو میشنوه کار زور نتیجه هم نمیده. خب معلومه که نمیده، اصلا این حق ما نیست که ما بیایم عقایدمون رو تحمیل بکنیم. ما جای ما توی پلتفرمای خودمون نشستیم داریم عقایدمون رو میگیم، هر کی که دوست داره داره میاد طرف ما نمیریم پیش اونا بیام بگیم اینو حتما گوش کن. ما خودم شخصا خدا باور هستم، ولی شخص افراطی نیستم که با کسی مثلا بگویم چرا شما خدا به خدا باور ندارید. خودتان دلیل دارین به خودتان و من به خودم به شخص خودم دلیل دارم که چرا من هستم و دیگر ها چرا نیستم، و گفتم کاملا درست است. هر کی میتونه آزادانه انتخاب کنه هر چیزه. بله بله سینا جان، من حرفات خیلی جالبه، ولی چون پویا و آریان و الی جپن و کامبر بچ الان منتظرن، من میرم سراغ نفرهای بعدی. بفرمان. اگه وقتش دوباره بفرمان. بفرمان. ولی من خیلی لذت بردم از سوالات. من ممنون از این که تشکر برادر. ممنون، فعلا.